سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیزم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 24 فوریه 2026 هست و روز سه‌شنبه هستش. ما طبق روال می‌خوایم که لایف تریدمون رو انجام بدیم و اینکه یه بررسی بکنیم بازار رو و ببینیم که اصلا امروز اخبار چی داشتیم و اینکه بازار چجوری حرکت کرده. با من همراه باشید. خب بله، میبینید که دیروز بعد از اینکه حالا ما معاملمون رو گرفتیم قیمت به شدت ریخت. من گفته بودم که اگر بخواد بریزه به اندازه همین لگ میتونه که بریزه و دیدیم که چقدر قشنگ ریخت و این نقدینگی‌های این زیر رو گرفت و احتمال داره که بخواد اصلا نقدینگی‌های این پایین رو بخواد بیاد بگیره. خیلی نزولی هست بازار به شدت، یعنی برگشته تو این رنجی که شکونده بود با قدرت. حضورتون عرض شود که بعد داره به کفش دوباره میرسه، به کف رنج قبلی که ردش کرده بود به سمت بالا. توی روزانه الان ببینید اینجا با این کندل بزرگ یه FVG هم ساخت. البته هنوز امروز تموم نشده، باید دید که امروز این FVG رو میسازه، یعنی میره پایین یا اینکه میاد بالا پرش میکنه. هنوز که به کف روز قبل نرسیده و اینکه خیلی ضعیف داره کار میکنه اینجا دیگه. از صبح بریم تایم پایین‌تر 4 ساعتمون رو ببینیم. بله، این رنجی که ما مشخص کرده بودیم رو کاملا شکون به سمت پایین. من این لگ مهممون رو مشخص کردم و اینجا یه FVG هم داره، احتمال داره که بخواد بیاد به این FVG بخوره و بریزه. حالا باید دید دیگه. اصولا وقتی که یه همچین حرکتایی میکنه باید دوباره به تعادل برسونه. من الان این لگو مشخص کردم 50% اینجاست، احتمال داره که بخواد بیاد به تعادل برسونه و بعد بریزه، ولی چون خیلی قدرت نزول بالاست و به اون صورت نتونسته که به اون بالا برسه، احتمال داره که از همینجا بخواد ادامه ریزشش رو داشته باشه و این نقدینگی های این کف رو بگیره. در صورت نقاط مهممون رو مشخص کردیم. این لگ مهمه، این FVG که تو دلش 50% لگ هست و میتونه که مهم باشه برامون. ما میریم تایم 1 ساعته ببینیم که چجوری، یعنی الان تو تایم روزانه و 4 ساعت ما کاملا نزولی هستیم. بله، چه لگ قدرتمندی زد. ببینید من این لگ رو مشخص کردم دیروز. دقیقاً ما معاملمون رو اینجاها بستیم و تا بستیم این ریزش کرده دیگه. من ندیدم بازار رو، فقط امروز اومدم یه سری زدم و یه ذره آپدیت کردم و تا موقعی که الان در خدمت شما هستم. الان این لگ خیلی مهمه که 50%ش اینجاست. ببینید چقدر قشنگ 50%ش افتاده رو این گره بین دوتا کندل. خیلی نقطه قدرتمندی هستش که میتونه قشنگ پرتاب کنه به سمت پایین اگر برسه بهش. و الان توی این رنج هستیم دیگه. امروز توی رنج خیلی ضعیفی هست که کندلای صعودی نزولی میزنه. بعد خدمتون عرض شود که باید دید که چجوری میخواد حرکت بکنه. فعلا نزولی کاملا بازار. ما باید توی هر صعودی که بازار میکنه منتظر یه ستاپ نزولی باشیم. خب بریم تایم 15 دقیقه‌مون رو ببینیم. بله، فعلا که توی این رنج الان این لگ خیلی مهمه، این سقف مهمه که اگر بخواد بشکنتش میتونه که تا این همین 50% لگ اصلی برسه، یعنی تا این حدودا میتونه که برسه اگر که تثبیت بده این بالا، که با این حالتی که من میبینم فکر نمی کنم اصلا بهشم برسه. باید دید که چجوری حرکت میخواد بکنه. حدوداً 12 دقیقه دیگه بازار باز میشه. تایم 15 دقیقه‌مون اینجا نقدینگی هم داره، میتونه که یه حمله به سمت پایین بکنه، نقدینگی ها رو هم برداره و دوباره صعود کنه. حالا سناریوهایی که مد نظرمون هست رو تو تایم 5 دقیقه بررسی میکنیم، ببینیم که چه سناریوهایی رو میتونیم که داشته باشیم. الان خیلی کندلای نزولی قدرتمندی داره میزنه
اینجا هم که نقدینگیه دیگه، میتونه که حمله بکنه نقدینگی رو برداره، چون نقدینگی های بالا رو برداشته، میتونه بیاد پایین نقدینگی رو برداره حرکت کنه به سمت بالا. 1 ساعت هم که بررسی کردیم، 15 دقیقه، حالا 5 دقیقه خودمون رو بریم بررسی بکنیم ببینیم که چی داریم. بله این کف دیروز هست، این هم کف امروز هست. اینجا یه FVG داریم، نقدینگی داریم اینجا. حضورتون عرض شود که زیر این نقدینگی ما این FVG رو داریم که میتونه زور این نقدینگی رو زیاد بکنه دیگه. مشخصش هم میکنم. بله این FVG هم هستش که میتونه حالا یه جورایی تعیین کننده باشه، چون زیر این نقدینگیه احتمال داره که بخواد بیاد اینجا و بره بالا، ولی چون بازار نزولیه میتونه اصلا کلا بهش محل نذاره و کامل فیلش کنه بریزه. و اینکه این لگ الان خیلی واسه ما مهمه چون که باعث شکست شده. این لگ بوده خدمت شما عرض شود که الان داره کف‌ها و سقف‌های بالاتر میزنه. باید ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه دیگه، غافلگیر بکنه. ببینیم اخبار چی داشتیم. بله اخبار شاخص اعتماد مصرف کننده رو داریم که ساعت 5 به وقت بروکر منتشر میشه. همینطور شاخص تولید ریچموند. اخبار خاصی نیست. اینجا این شرکت فدکس اولین شرکتیه که یه جورایی شکایت کرده که به خاطر تعرفه‌هایی که ترامپ گذاشته بود یه مبلغایی رو بهشون برگردونن که بابت اون تعرفه‌های سری مبلغایی رو پرداخت کرده بودن. حالا یه جوری طرح شکایت کرده، یه همچی چیزی اینجا هستش. ما میریم روی چارت ببینیم که بله حدوداً 3 دقیقه و 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. من یه پاوز میکنم 2 دقیقه رو، بعد در خدمتتون هستم. بله خدمت شما شود که حدود 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. این FVG برای من مهمن و اینکه من فکر میکردم که 2 دقیقه مونده که بازار باز بشه. نگو کندل قبلی بود، اشتباه گفته بودم که 2 دقیقه 7-8 دقیقه مونده بود بازار باز شه. خب بله حدوداً 10 ثانیه دیگه بازار باز میشه. قدرت نزولی بسیار بالاست. ما آماده میشیم ببینیم که قیمت بخواد چیکار بکنه. و بازار باز شد. این توان صعود نداره. اینجا مهمه. این نقدینگیه که مشخص کردم مهمه. ببینیم که چجوری ردش میکنه. ما نزول میخوایم انجام بدیم، یعنی سل میخوایم بگیریم، ولی این نقطه مهمیه. من یه سل همینجا میگیرم. تا ببینیم که چجوری عمل میکنه. خدا کنه که با سرعت نیاد بالا، با سرعت بره پایین. یک دقیقه منم باید در نظر بگیریم. اینجا خیلی مهمه. نکنه نقدینگیه میتونه که به شدت و به سرعت بیاد بالا. ما حالا ریسک رو به جون خریدیم دیگه. سی 46 هنوز نرسیده به نزدیک تیپیه که ما رسید. ببینیم که میخواد بیاد پایین یا میخواد بره بالا. همیشه اول بازار که باز میشه یه حرکت فیک میزنه دیگه. حالا ما تو اون حرکت فیک ها بیشتر حرکت کردیم.
این بار ببینیم اوه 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 با چه سرعتی مدن بالا. میتونه که استاپ ما رو بزنه با قدرت، ولی فشار فروش هم زیاده دیگه و میرفت که بزنه و بله استاپ ما خورد. من وای میستم به خاطر اینکه فکر میکنم که نزول میخواد بکنه. خب اولین استاپ ما تاچ شد امروز. یه ذره تحمل کنیم ببینیم که میخواد چیکار بکنه. من اینجا یه معامله فروش دیگه میگیرم دوستان. میتونه که خیلی پرقدرت بیاد بالا. حالا معامله دوم من هست، هدفم این FVG است و اشکال نداره. فعلا 2 ضرر. چه پرقدرت، نقدینگی رو گرفت و صعود کرد اصلا. ببینیم این کندل چجوری بسته میشه. این سقف مهمه دیگه، این سقف مهمه. من همینجا یه معامله دیگه میگیرم. این آخرین معامله من هست. یه ذره بهینه نیست ورودم، یه ذره بهینه نیست. این آخرین معامله من هست. اومد نقدینگی پایین رو برداشت، رفت نقدینگی بالا رو هم برداشت. میبینین بالا پایین رو زد. حالا ما 2 تا استاپ داشتیم تا الان. میتونه به شدت و به سرعت و به قدرت بیاد بالا. بله پرقدرت مثل که میخواد صعود بکنه. باید ببینیم. من یه ذره ریسک میکنم این میبرم بالاتر به خاطر اینکه خیلی لبه مرزیه، اشکالی نداره. یه ذره اینجا از فعلا هم تخطی میکنم. اینم به خاطر اینکه جای بهینه‌ای باز نکردم. بعد این پایینتر باز میکردم که بیفته اصلا بالای این شادوه. ببینید فعلا به این احترام گذاشته، به این FVG با شادو زدتش، با بدنه بالاتر ازش بسته نشده فعلا. اگر این کند و بسیار پرقدرت. ببینیم آخرین معامله ما سرانجامش چی میشه. امروز از اون روزاست دیگه، بالاخره یه سری روزا اونجوری، یه روزایی هم اینجوری. ببینیم نزولش رو شروع میکنه یا نه، یا میخواد بره بالا. خیلی زور زیاده، زور خریدارا زیاده و میریم برای تاچ شدن استاپ. و بله 3 تا معامله ضررده، نوش جونمون. و من چون خیلی فکرم به نزول بود، به خاطر اینکه خیلی پرقدرت ریخته بود، 3 تا معامله حضور شما عرض شود که شورت گرفتم و هر 3 تا رو اینجا جواب ما رو داد. میریزه، ولی حالا ما یه ذره زود وارد شدیم دیگه. گفتم شاید زودتر بخواد نزولش رو شروع بکنه. بله اینم از معاملات امروز ما. 3 تا معامله ضررده داشتیم و همین آخریش هم که اصلا بله یه ذره بالاتر از مبلغ ما شد. البته دومین معامله‌مون کمتر بود، حالا یه ذره بالا پایین شد دیگه. بعد حدوداً $75 میشد که $79 شد. قدرت رفت بالا که به تعادل برسونه. گفتم اگر بخواد بره بالا، میخواد که بره به تعادل برسونه و به این نقطه برسه.
نقاط رو خوب مشخص کردیم، ولی ورود به معاملمون اشتباه بود دیگه. میتونستیم که یه معامله شیرین دیگر هم امروز بگیریم، ولی به هر صورت یه روز، 2 روز، 3 روز اونجوری سودده، حالا یه روز هم اینجوری ضررده هستیم. من امروز با 3 تا ضرر به پایان میرسونم. بله، دیدین که معاملات امروز با 3 تا ضرر به پایان رسید. همیشه که نمیشه که آدم درست تشخیص بده، بالاخره یه روزایی هم هستش که آدم ضرر میکنه و همین ضررها میشه برای آدم پله ترقی. اگر بپذیریم و به عنوان یک تجربه بهش نگاه بکنیم که اون اشتباهاتمون رو ازش برداشت کنیم. امروز اشتباهی که من داشتم این بودش که نقاط رو بسیار عالی مشخص کردم، حتی نقدینگی زیر رو مشخص کردم، ولی خیلی ارق داشتم به این که میخواد بریزه. همین ارق داشتن به ریزش نباید ارق داشته باشی، باید با بازار همراهی بکنی. میدونین چی میگم؟ این باگ ها هنوز هست دیگه که آدم توی مسیر میتونه این باگ ها رو بگیره و رشد بکنه و کم کم به اون درجه عالی برسه. خب خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من هر محتوایی که تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و اینکه شما رو تا فردا و لایف ترید دیگه به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.